زنها توی کدوم ساعت از شبانه روز بیشترین میل جنسی رو دارن؟ اوکی، بریم سراغ یه سوال که ذهن خیلی‌ها رو مخصوصاً تو رابطه‌های پارتنری درگیر خودش کرده. اصلا زنها تو چه ساعتی از روز بیشترین میل جنسی رو دارن؟ سوالی که شاید توقع داشته باشی جوابش یه عدد ساده باشه، مثلا ساعت 10 شب. ولی راستشو بخوای داستان اونقدر ساده نیست و برخلاف مردا که معمولا صبح زود تستوسترون بالایی دارن، برای خانوم‌ها این مسئله دنیای پیچیده است که هم بدن، هم احساسات و هم شرایط روزمره توش نقش داره. امروز اینجایی که با رازای این شگفتی خلقت بیشتر آشنا بشیم. به نام آفریننده عشق و جذابیت بیکران، من حسین رادی، مشاور و کوچ روابط عاطفی، در کنار شما هستم تا با هم این مسیر رو روشن‌تر کنیم. خب بریم که ببینیم اصلا چه عواملی توی این ساعت طلایی نقش بازی میکنند و چطور میشه از این اطلاعات توی رابطه عاطفیمون استفاده بکنیم. قدرت هورمون‌ها. بازیگرای اصلی صحنه همین هورمون‌ها هستن. وقتی از میل جنسی زن‌ها حرف میزنیم، معمولاً همه نگاه‌ها میره سمت احساسات، رابطه یا صمیمیت. اما پشت صحنه ماجرا یه تیم هورمونی قدرتمند داره کار میکنه و البته برخلاف تصور رایج، این داستان فقط درباره یه هورمون خاص نیست، بلکه مجموعه‌ای از تغییرات ظریف و هوشمندانه که بدن ایجاد میکنه. دو تا از مهمترین این بازیگرا استروژن و تستوسترون هستن. استروژن جرقه زن لحظه‌های پر انرژیه. استروژن فقط مسئول چرخه قاعدگی خانوما نیست. این هورمون یکی از بازیگرای اصلی افزایش انرژی، جذابیت و حتی میل جنسی. تو حوالی اواسط چرخه قاعدگی، یعنی زمانی که بدن برای باروری در بهترین وضعیت خودشه، سطح استروژن به اوج خودش میرسه. این همون دوره‌ایه که خیلی از خانوما احساس میکنن انرژیشون بیشتر شده، خلقشون بهتر شده و توجهشون به صمیمیت و نزدیکی افزایش پیدا کرده. جذابیت فردیشون حتی از نگاه خودشون قوی تره. اما چطوری چرخه قاعدگی رو میشه حساب کرد؟ چرخه قاعدگی از روز اول پریودی شروع میشه و تا روز اول پریودی بعدی ادامه داره. مثلا اگه پریود یه زن 28 روزه باشه، روز اول میشه اولین روز خونریزی، روز 14 میشه حدودا زمان تخمک گذاری، روز 28 میشه شروع پریودی بعدی. اواسط چرخه یعنی دقیقاً چه زمانی؟ اواسط چرخه معمولاً حدود روز 13 تا 15 برای یه چرخه 28 روز است. اما یه نکته علمی خیلی مهم، این اتفاق برای همه خانم‌ها یکسان نیست. چرخه‌ها متفاوتن و تجربه میل جنسی هر فردی تا فرد دیگه فرق داره. پس هیچ نسخه مطلق و قطعی وجود نداره. دومین هورمونی که وجود داره برای رابطه جنسی که خیلی هم مهمه و تاثیرگذاره، تستوسترونه. برخلاف تصور عموم، تستوسترون فقط برای مردا نیست. خانوما هم تستوسترون تولید میکنن، اما کمتر از مردا. نقش این تستوسترون توی خانوما خیلی کلیدیه، مخصوصا توی تحریک میل جنسی. جالب‌تر این که سطح تستوسترون توی بدن خانوما و مردها صبح‌ها بالاتره. به همین دلیل هم هست که بعضی خانوما تو ساعات اولیه صبح خیلی احساس نزدیکی بیشتری دارن، پذیراترن و شوق و انرژی بیشتری برای صمیمیت حس میکنن. پروژسترون هم توی زمان تخمک گذاری یه جهش ایجاد میکنه. تستوسترون هم صبح‌های تقویت کننده دیگه میشه، اما هنوز مونده و لازمه وارد موارد دیگه بشیم تا متوجه بشیم میل جنسی خانوما از چه ترکیب پیچیده‌ای تشکیل شده. این یعنی چی؟ یعنی این نه همیشه، نه برای همه و نه توی زمان ثابت، اما وقتی بدن آماده است سیگنال‌ها رو کاملا هوشمندانه میفرسته. حالا با توجه به نقش هورمونا بیایم یه نگاهی به ساعات مختلف روز بندازیم و بعدش یه چیزی رو بگم که حتی از ساعت بیولوژیک هم مهمتره، اونم ساعت عاطفی. خب بریم سراغ ساعت‌های مخصوص. ساعت اولیه صبح، خصوصا بعد بیداری، با بالا بودن تستوسترون توی صبح خیلی از خانم‌ها موقع بیدار شدن احساس انرژی و میل بیشتر میکنن. از طرف دیگه استرس روز هنوز شروع نشده و ذهن آروم‌تره، پس صبحونه خوردن توی تخت خواب میتونه بهونه خیلی خوبی باشه. اواسط روز یا بعد از ظهر
چه زمانیه؟ این زمان میتونه بر اساس فرد متفاوت باشه. برای بعضیا به خاطر افت انرژی بعد نهار اصلا زمان خوبی نیست، اما برای یه عده دیگه مخصوصا اگه استرس کاری روزانه یه کمی کمتر شده باشه میتونه زمان مناسبی باشه. یه چرت اسگاهی مشترک میتونه معجزه بکنه. بریم سراغ زمان سوم، غروب و اوایل شب بعد پایان کار روزانه. خیلی از خانوما این زمان براشون بهترین فرصت، چون بار مسئولیت‌های روزانه مثل کار و خونه و بچه کم شده و ذهن فرصت پیدا میکنه تا به سمت لذت و ارتباط سوق پیدا بکنه. در واقع مشکل خیلی از خانوما خستگی فیزیکی و ذهنیه، نه عدم تمایل. وقتی این خستگی کنار میره میل جنسی خودشو نشون میده. بریم سراغ زمان بعدی نیمه شب ها هستش، زمانی که همه چیز آرومه و هیچ عاملی برای حواس پرتی هم وجود نداره. زن میتونه کاملا روی احساسات و حسای جسمیش تمرکز بکنه. برای بسیاری از خانوما این زمان میتونه عمیق ترین و با کیفیت ترین رابطه ها رو بسازه. اما حالا میخوایم بریم سراغ اصلی ترین مورد که توی رابطه جنسی خانم ها تأثیر گذاره. یعنی چی؟ ساعت عاطفی. این بخش رو حتما هایلایتش کن. مهمترین عامل اغلب ساعت عاطفی زنه، نه ساعت بیولوژیکیش. یعنی چی؟ یعنی اگه زن در طول روز احساس خستگی، استرس و بی‌ارزشی بکنه، حتی اگه از نظر هورمونی در اوج هم باشه، بازم تمایلی به برقراری رابطه نداره. در مقابل اگه در طول روز احساس عشق، توجه، درک شدن و قدردانی بکنه، حتی با یه پیام ساده دوستت دارم یا کمک توی کارهای خونه، اینا ساعت عاطفیش رو کوک میکنند و اونو برای ارتباط صمیمی آماده میکنه. پس در واقع تو به عنوان پارتنر میتونی ساعت طلایی رو خودت خلق بکنی. با ایجاد یه فضای امن، عاشقانه و بدون قضاوت میتونی کمک کنی تا پارتنرت بدون توجه به یه عدد روی ساعت به اوج تمایلش برسه. پس جواب نهایی به سوال اینه: بیشترین میل جنسی زنها تو چه ساعتیه؟ اینه که الان میگم، ساعتی که بدنش از نظر هورمونی در وضعیت مطلوب باشه، یا دوران تخمک گذاری، و از همه مهمتر ذهن و قلبش آرامش و احساس امنیت داشته باشه. معمولا عصرها یا شبها بعد از استراحت. بهترین راهکارم اینه که با پارتنر صحبت کنی، ازش بپرسی، بهش بگی که عزیزم چه زمانی از روز بیشتر احساس آرامش و انرژی میکنی. این سوال ساده میتونه دریچه‌ای رو به روی یه دنیای کاملا جدید باز بکنه. یادت باشه رابطه جنسی برای خانوما مثل سمفونیه که پیش نیازش نواختن نوت‌های عاطفی قبل اونه. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگه سوال یا تجربه‌ای در این زمینه دارید، خوشحال میشم اون پایین توی کامنت ها بنویسید. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. ممنون و متشکرم.